تام هاردی از دوران نوجوانی به مواد مخدر و الکل اعتیاد داشت و یک بار به خاطر مصرف بیش از حد مواد در خیابون بیهوش شد. اعتیاد اون به حدی شدید بود که در مصاحبه اعتراف کرد حاضر بوده مادر خودش رو به خاطر مواد بفروشه. اما با وجود همه این اتفاقات هاردی نامزد جایزه اسکار شد و سالهاست که اعتیادش رو کنار گذاشته. این هنرپیشه انگلیسی با تمام مشکلاتی که در زندگیش داشت پله‌های موفقیت رو یکی یکی پشت سر گذاشت و حالا به یکی از ستارگان سینمای هالیوود تبدیل شده. اون چجوری تونست اعتیاد رو کنار بذاره؟ علت درگیریش با شارلیز ترون در فیلم مکس دیوانه چی بود؟ و آیا تام هاردی نسبت به مردان گرایش جنسی داره؟ سلام رفقای خوبم، من آرش هستم و امروز قرار بریم سراغ یکی از خوبای هالیوود. تام هاردی همون بازیگراییه که شاید به لحاظ اقتصادی و مالی زندگی خیلی سختی رو تجربه نکرده باشه، اما اعتیاد به مواد مخدر و الکل اون رو بسیار اذیت کرده. به نظرم این ویدیو رو همه باید تماشا بکنن. چرا؟ چون میتونه براشون الهام بخش و آموزنده باشه. یاد بگیریم دیگه از آقای تام هاردی، یاد بگیریم که چجوری اگر تو شرایط سخت بودیم خودمون رو نجات بدیم. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. ادوارد توماس هاردی در سال 1977 در لندن به دنیا اومد. ان برت مادر تام به هنر نقاشی در شهر لندن مشغول بود و ریشه های ایرلندی داشت و ادوارد چیپس هاردی پدر تام نویسنده رمان ها و داستان های کمدی بود. تام در دوران کودکی رابطه خوبی با مادرش داشت، اما ارتباط اون با پدرش کاملا متفاوت بود. به گفته تام پدرش کاملا سختگیر بود و با وجود اینکه تام سن خیلی کمی داشت ولی پدر اون شبیه به بزرگسالها باش برخورد میکرد. پدرش در کمبریج تحصیل کرده بود، اما تام حتی با درس خوندن در مدرسه هم مشکل داشت. به گفته خود این بازیگر اون در مدارس خیلی خوبی تحصیل کرده بوده، اما هیچ وقت یک دانش آموز نمونه نبوده و نمرات خیلی خوبی هم نمیگرفته. در سالهای نوجوانی اون یک پسر دردسرساز بود. اون یک بار ماشینی رو میدزده و دیوانه‌وار در خیابان‌ها دور میزنه و همزمان یک اسلحه هم در جیب داشته و پلیس دستگیرش میکنه و از مدرسه اخراج میشه. تام هاردی از سن پایین به الکل و مواد مخدر اعتیاد داشت. 12 تا 19 سالگی واقعا شر بودم. یک موجود نفرت انگیز، دیوونه‌ای دردسرساز. اصلا سر جای خودم آروم نمیگرفتم و دائم باید خودم رو با یک چیزی سرگرم میکردم. به معنای واقعی کلمه یک کله خر بودم. تام هاردی از همون دوران کودکیش فقط یک رویا در سر داشت، اونم تبدیل شدن به یک ستاره سینما بود. این هنرپیشه علاقه‌ای به انجام دادن کارهای خسته کننده نداشت و چون دروغگوی ماهری بود، بنابراین بازیگری یک گزینه مناسب برای این مرد جوان محسوب می‌شد. هاردی در مصاحبه اعتراف کرد بازیگری به اون اجازه داد اعتماد به نفس داشته باشه، چون به لطف بازیگری بود که اون متوجه شد میتونه در کاری واقعا خوب باشه. علاوه بر این بازیگری به اون کمک کرد تا در مسیر درست زندگیش قرار بگیره. تام حرفه بازیگری رو انتخاب کرد و شروع به تحصیل در این زمینه کرد. تام هاردی برای شروع حرفه بازیگری در استودیوی بازیگران درام ریچموند ثبت نام کرد که از اونجا اخراج شد و در مرکز درام لندن بازیگری خوند. هاردی در مؤسسه درام لندن با مایکل فاسبندر آشنا شد و احترام زیادی برای این بازیگر قائل هستش و دوست داره روزی در مقابل هم بازی کنن. یاد گرفتن بازیگری برای تام کار سختی بود. معلم اونها کمالگرا بود و درست مثل فیلم ویپلش طوری با شاگردانش برخورد میکرد که انگار میخواسته هنرجوها رو نابود کنه. در سن 22 سالگی و در سال 1999 تام هاردی در یک مسابقه تلویزیونی به عنوان سوپرمدل برتر انتخاب شد. Tom Hardy. Tom is a 20-year-old Virgo. He's a drama student in London and says his acting heroes are Gary Oldman and Stephen Burkhoff. Tom would like to write and direct his own short films and he says he loves Eddie Izzard but hates football. That's right. اون علاوه بر بازیگری و مدلینگ سعی کرد در موسیقی هم شانس خودش رو امتحان کنه. اون در سن 14 سالگی خوانندگی رپ رو شروع کرد. اون حتی به همراه رفیقش ادوارد آلبومی رو با کمترین تجهیزات ضبط کردن.
البته بعدها به اون پیشنهاد شد که یک آلبوم به صورت حرفه‌ای ضبط کنه، اما مدیر برنامه‌های تام با این کار مخالفت کرد و گفت بهتره فقط روی بازیگری تمرکز کنی و موسیقی رو کنار بذاری. در سال 1999 تام برای اولین بار و بعد از 3 هفته آشنایی با یک تهیه کننده به نام سارا وارد ازدواج کرد. این هنرپیشه به خاطر سارا همسرش 3 تتو روی بدنش زد. به طور کلی تام تتوهای زیادی روی بدنش داره. این هنرپیشه دوست داره که درباره افراد و اتفاقات مهم زندگیش نشانه‌هایی رو روی بدنش ایجاد بکنه. تام هاردی در سال 2001 در چندین قسمت از سریال جوخه برادران به نقش آفرینی پرداخت. اولین حضور هاردی در سینما در فیلم سقوط شاهین سیاه به کارگردانی ریدلی اسکات بود. تام پس از شروع موفقیت آمیزش از مرکز درام لندن به خاطر مصرف مواد مخدر اخراج شد. هاردی درباره اون دوران گفته بود که برای مواد مخدر حاضر بود مادر خودش رو بفروشه. این بازیگر اعتیاد رو مثل یک اورانگوتان 180 کیلویی میدونست که میخواد اون رو بکشه. در سال 2002 اون در فیلم علمی تخیلی پیشتازان فضا بازی کرد و حضور در پروژه به این بزرگی تجربه عالی برای اون به ارمغان آورد و هاردی هم از فرصت داده شده بهش به خوبی استفاده کرد و همون نقش کوتاه خودش رو به خوبی ایفا کرد. Eventually I was treated, and now I can hear as well as you can, Captain. I can see as well as you can. I can feel everything you feel. این فیلم نمرات متوسطی هم منتقدان دریافت کرد و در گیشه شکست خورد، اما بازی تام مورد توجه قرار گرفت. در این دوران تام همچنان به مواد مخدر اعتیاد داشت و در مصاحبه‌ای گفته بود ممکن بود چشم باز کنم و خودم رو در جایی ببینم که اصلا نمیدونستم چطور سر از اینجا در آوردم. خوش شانس بودم که به ایدز یا هپاتیت مبتلا نشدم. به خاطر همین اتفاقات بود که تام تصمیم گرفت به کمک رواندرمانی اعتیادش رو کنار بذاره و از اون دوران تا الان کاملا مواد مخدر رو کنار گذاشته و حتی الکل هم مصرف نمی‌کنه. همیشه چیزهایی در مسیرم قرار میگرفت که به هم میگفتن تام تو باید بیدار بشی چون کارهای مهمتری برای انجام دادن داری. اما سارا وارد همسر هاردی نتونست دوران سخت این بازیگر رو تحمل کنه و در سال 2004 به خاطر اعتیاد از تام جدا شد. در سال 2003 هاردی برای اولین بار به روی صحنه تئاتر رفت و در تئاتر سلطنتی لندن در نمایشنامه در عربستان همگی شاه خواهیم شد بازی کرد. در این نمایش هاردی نقش یک بازیگر معتاد رو بر عهده داشت که یه جورایی داستان زندگی خودش بود. این بازیگر برای بازی در این تئاتر جایزه بهترین بازیگر تازه وارد رو دریافت کرد. تام هاردی در سال 2003 در 2 فیلم دیگه هم حضور پیدا کرد که فیلم‌های خوبی از کار در نیامدن تا اینکه در سال 2004 در فیلم کیک لایه‌ای ایفای نقش کرد و با دنیل کریگ همبازی شد. در این دوران تام در چند فیلم بازی کرد ولی همه اون فیلم‌ها در گیشه شکست خوردن. در سال 2005 این هنرپیشه در سریال کلدیتس بازی کرد و در مینی سریال بیوگرافی ملکه باکره یکی از نقش‌های اصلی این سریال انگلیسی رو بر عهده گرفت. این هنرپیشه انگلیسی با دستیار کارگردان این سریال ریچل اسپید آشنا شد و رابطه‌اش رو با اون آغاز کرد و در سال 2009 پسر اونها به دنیا اومد و اسمش رو لوئیس گذاشتن. بعدها هاردی گفت که پدر شدن باعث شده تغییرات زیادی در اون ایجاد بشه و اون رو تحت تاثیر قرار داده بوده. اون در ادامه میگه قبل از بچه دار شدن کاملا خودخواه بودم و فقط به خودم فکر میکردم و تولد پسرم من رو مجبور کرد که روی چیزهای مهمتری تمرکز کنم. علاوه بر این تولد پسرش تام رو مجبور کرد تا دیدگاهش نسبت به پدرش تغییر کنه، چون اون حالا میتونست درک کنه پدر و مادر شدن یک کار بسیار دشواره و ممکنه در این راه اشتباه بکنید و تام کینه خودش از پدرش رو کنار گذاشت و اون رو بخشید. تام روز به روز بهتر می شده. در حرفه بازیگری هم پیشرفت‌های چشمگیری داشت. اون همچنین در چند فیلم تلویزیونی مثل برای آندرومدا بازی کرد و در سال 2007 در الیور تویست به ایفای نقش پرداخت. در سال 2005 تام برای بازی در فیلم غرور و تعصب تست داد و علاقه زیادی برای بازی در این فیلم داشت، اما اون در این تست رد شد. این نقش برای تام خیلی مهم بود چون یک نقش متفاوت بودش و میتونست خودش رو در ژانرهای دیگه هم نشون بده. اما این شکست بهانه‌ای برای افسردگیش نشد و در عوض به تلاش‌های خودش ادامه داد.
تام هاردی در سال 2006 در فیلم ماری آنتوانت به کارگردانی سوفیا کاپولا بازی کرد. در سال 2007 تام در فیلم تلویزیونی استوارت زندگی به عقب بازی کرد و با بندیکت کامبربچ هم بازی شد. در این فیلم اون نقش یک معتاد بیخانمان رو بر عهده داره. تام برای بازی در این فیلم وزن خودش رو کاهش داد و بازیش مورد توجه قرار گرفت و نامزد جایزه بفتا شد. در سال 2008 اون در فیلم جنایی راکن رولا به کارگردانی گای ریچی بازی کرد و نقش یکی از اعضای گروه گانگستری رو ایفا کرد. Because they're junkies. What? It's only fire. Selling stolen fur coats in the middle of summer would not seem peculiar. و بعد از بازی در فیلم راکن رولا آقای کریستوفر نولان تصمیم گرفت تام هاردی رو برای بازی در فیلمهاش دعوت بکنه. در همین سال 2008 اون در فیلم 2 قسمتی بلندی‌های بادگیر بازی کرد و نظر منتقدان نسبت به اون مثبت بود. همبازی تام در این فیلم شارلوت رایلی بود و در حین فیلمبرداری تام با اون وارد رابطه شد و این رابطه حاشیه‌های زیادی ایجاد کرد، چون در اون دوران هاردی با ریچل اسپید هنوز در ارتباط بود. در نهایت در سال 2014 تام با شارلوت ازدواج کردند و در سالهای 2015 و 2019 صاحب 2 فرزند شدند. البته شایعاتی هم درباره گرایش جنسی این هنرپیشه به مردان هم وجود داشته که باعث شد تام در مصاحبه اعلام کنه که نه همجنسگراست و نه دوجنسگرا و هرگز با مردان رابطه جنسی نداشته. تام هاردی در سال 2008 بالاخره به اون چیزی که انتظارش رو میکشید رسید و نقشی متناسب با اون دوران پرفراز و نشیب کودکی و نوجوانی خودش ایفا کرد. در این سال اون در فیلم برانسون به کارگردانی نیکولاس وایندینگ رفن بازی کرد و نقش چارلز برانسون، یکی از خشن‌ترین تبهکارهای بریتانیا، رو به تصویر کشید. این بازیگر در زمان ساخت فیلم چندین بار با شخص چارلز برانسون ملاقات کرد. برانسون در اولین ملاقات گفت که این بچه هرگز نمیتونه نقش من رو بازی کنه. اما وقتی 2 هفته بعد دوباره با همدیگه ملاقات کردن، از تغییر شکل اون شگفت زده شد و گفت اون بیشتر از من شبیه منه و بهش افتخار میکنم. جالب بدونید برانسون سیبیل‌های خودش رو تراشید و برای تام هاردی فرستاد تا از اون برای گریم تام استفاده بشه. برانسون واقعی توانایی هاردی در عضله‌سازی و تقلید صدا و شخصیت خودش رو بسیار مورد تحسین قرار داد و این دو دوستان خیلی خوبی برای همدیگه شدن. تام برای بازی در فیلم برانسون باید وزن اضافه می‌کرد و شروع به خوردن پیتزا و بستنی کرد و نوشابه کوکاکولا می‌نوشید. بعد از اکران این فیلم نقدهای مثبتی دریافت کرد و نقش آفرین خوب تام هاردی در این فیلم باعث شد اون برنده جایزه بهترین بازیگر مرد از جشنواره فیلم‌های مستقل بریتانیا بشه. بعد از بازی در فیلم برانسون تام هاردی دعوت به پروژه کریستوفر نولان با نام تلقین شد. در ابتدا فیلمنامه به تام هاردی داده نشد و فقط به اون گفتن این فیلم درباره یک دزدی هستش، ولی وقتی بالاخره تام تونست فیلمنامه رو بخونه متوجه شد مفهوم پروژه بسیار غیرعادیه که اصلا انتظارش رو نداشت. Freddie Simmons. My God, it's you, isn't it? No, it isn't. تام از روند فیلمبرداری راضی بود و نحوه مراقبت نولان از بازیگران و ایجاد یک محیط امن رو تحسین می‌کرد. اینسپشن با فروش 830 میلیون دلاریش تبدیل به اولین فیلم پرفروش این بازیگر شد. پروژه بعدی این بازیگر فیلم بندزن خیاط سرباز جاسوس بود که در سال 2011 اکران شد. در این فیلم تام نقش یک جاسوس رو بر عهده داشت و با گری اولدمن همبازی شد و به یکی از آرزوهاش رسید. تام هاردی در دوران جوانی گری اولدمن رو اسطوره خودش میدونست. جالب بدونید در ابتدا مایکل فاسبندر رفیق قدیمی تام برای این نقش انتخاب شده بود که به خاطر پروژه‌های دیگه نتونست در این فیلم بازی کنه و این نقش به تام هاردی رسید. این فیلم نقدهای خیلی خوبی دریافت کرد و نامزد 3 جایزه اسکار شد. در همین سال 2011 این هنرپیشه در فیلم اکشن و ورزشی مبارز نقشی به یاد ماندنی ایفا کرد. It's a big tournament. Top 16 middleweights in the world, single elimination, when it takes all. There's a lot of money. تام برای بازی در این نقش باید بدنی عضلانی می ساخت و به مدت 3 ماه بوکس، جوجیتسو، بوکس تایلندی و وزنه برداری تمرین کرد. گرچه فیلم مبارز در باکس آفیس شکست خورد ولی با استقبال گرم منتقدین روبرو شد.
این فیلم سکوی پرتاب دیگه‌ای برای تام هاردی بود و شهرتش بیشتر از قبل شد و در بین مردم محبوبیت به دست آورد. در سال 2012 تام در فیلم کمدی رمانتیک این یعنی جنگ نقش یک مأمور CIA رو بر عهده داشت که در یک مثلث عشقی قرار میگیره. این فیلم امتیازات خوبی از منتقدان دریافت نکرد اما در گیشه نسبتاً فروش خوبی داشت. البته بعدها تام هاردی اعتراف کرد که بازی در این فیلم رو اصلا دوست نداشته و از این به بعد دیگه در فیلم‌های کمدی رمانتیک بازی نخواهد کرد. در سال 2012 تام هاردی بار دیگه فرصت همکاری با نولان رو به دست آورد و در فیلم شوالیه تاریکی برمیخیزد نقش یک شرور با نام بین رو بر عهده گرفت. این بار تام نقش به مراتب مهمتری از فیلم تلقین داشت. This bomb is mobile and the identity of the triggerman is a mystery. این بازیگر برای بازی در این فیلم دوباره وزن اضافه کرد و عضلات سینه و بازوهاش رو بزرگتر کرد. بعدها تام اعتراف کرد که این اضافه و کم کردن وزن تأثیر منفی بر سلامت اون گذاشته. هاردی در این فیلم یک نقاب بر صورت داشت که کار اون رو سخت کرده بود و نمیتونست به خوبی نفس بکشه و صدای اطراف رو به خوبی نمیشنید. بدون شک یکی از نقاط قوت فیلم نولان حضور تام هاردی بود. با این وجود منتقدانی بودند که استفاده از ماسک رو نوعی تقلب برای هاردی به حساب می آوردن و اعتقاد داشتن در مورد نقش آفرینی اون غلو شده. فیلم شوالیه تاریکی برمیخیزد با استقبال خیلی خوبی از منتقدین روبرو شد و در گیشه هم بیش از 1 میلیارد دلار فروش کرد. در همین سال 2012 هاردی در درام جنایی بیقانون دوباره با گری اولدمن اسطوره خودش و همچنین شایا لباف همبازی شد. در حالی که تهیه کنندگان به دنبال تأمین مالی بودند، لباف در انتخاب بازیگرها کمک می‌کرد. لباف به نیویورک سفر کرد و در سینما فیلم برانسون رو تماشا کرد و از بازی تام هاردی لذت برد و به تام پیشنهاد بازی در این فیلم رو داد. Is that the course you like, it is changing. You don't even see it. What are you talking about? گرچه بعدها مشخص شد که کارگردان فیلم جان هیلکات از قبل تام هاردی رو برای بازی در فیلم بیقانون در نظر داشته. جالب اینجا بود با اینکه لباف تام هاردی رو برای این فیلم دعوت کرده بود ولی در حین فیلمبرداری این دو با هم تنش‌های زیادی داشتن و یک بار با همدیگه درگیری پیدا کردن. نقش آفرینی تام هاردی از نقاط قوت فیلم بود و شایا لباف هم نقش خودش رو به خوبی ایفا کرد. فیلم بیقانون در جشنواره کن نامزد دریافت جایزه نخل طلایی شد ولی خب نتونست این جایزه رو به دست بیاره، اما تماشاگران 10 دقیقه ایستاده اون رو تشویق کردن. فیلم بیقانون با نظر مثبت منتقدان همراه شد و با بودجه 26 میلیون دلاری فروشی 55 میلیون دلاری در گیشه داشت و سال 2012 رو به سالی ماندگار برای تام هاردی تبدیل کرد. تام هاردی در سال 2013 بار دیگه در نقش اصلی ظاهر شد و در درام لاک به کارگردانی استیون نایت نقش آفرینی کرد. داستان فیلم لاک در مورد شخصیتی با نام ایوان لاک بود که به اون خبر میرسه برای زایمان زودرس یکی از همکارانش که 7 ماه پیش داستانی رو هم داشتن باید به شهر لندن بره. تمام فیلم در اتومبیل میگذره و در طول فیلم تنها شخصیتی که روی پرده حضور داره تام هاردیه. تام هاردی از سال 2014 با جیمز گاندولفینی فقید و فراموش نشدنی در فیلم کندو هم بازی شد. در بین شخصیت‌های فیلم یک سگ هم وجود داشت و از اونجایی که تام عاشق سگ‌ها بود این اتفاق باعث شد سر صحنه اون خیلی خوشحال باشه. خود تام صاحب 2 سگ بوده. در سال 2017 یکی از توله‌های سگ دوستش رو بزرگ کرد. هاردی دومین سگش رو در حین فیلمبرداری فیلم بیقانون پیدا کرد. اون در جاده یک توله سگ 11 ماهه رو پیدا میکنه و اون رو به سر صحنه فیلم میبره و اسمش رو وودستاک میذاره و این سگ به دوستی واقعی برای تام تبدیل شد. فیلم کندو که تنها فیلم سینمایی تام هاردی در سال 2014 بود با استقبال خوبی از سوی منتقدان همراه شد اما فروشی معمولی در گیشه داشت. به سال 2015 رسیدیم که یکی از پرکارترین سالهای آقای تام هاردی بود و در 5 فیلم سینمایی نقش آفرینی کرد. اولین فیلم در سال 2015 کودک 44 بود که یک فیلم مهیج بود و داستانهای بحرانی مأمور مخفی پلیس در شوروی رو روایت میکرد. این فیلم نه امتیازات خوبی از منتقدان دریافت کرد و نه در گیشه فروش خوبی داشت. همچنین تام به گروه بازیگری سریال انگلیسی پیکی بلایندرز پیوست و از فصل دوم این سریال شروع به نقش آفرینی کرد
کیلیان مورفی درباره بازی تام گفته بود تام یکی از بهترین هنرپیشه‌هاست و خیلی دوست دارم دوباره با اون همکاری کنم. پیکی بلایندرز امتیازات خوبی از منتقدین دریافت کرد و نامزدی‌ها و جوایز زیادی رو به دست آورد. Based on this, 45%. 30. Oh, fuck off, Tommy. That's far too little. اما فیلم بعدی هاردی یک فیلم بسیار فوق‌العاده بود که در ژانر اکشن شما به ندرت میتونید یک نمونه‌ای مثل این فیلم رو پیدا بکنید. مکس دیوانه جاده خشم به کارگردانی و نویسندگی جورج میلر بود. این فیلم ادامه فرانچایز مکس دیوانه بود که در دهه 70 و 80 میلادی مل گیبسون نقش اصلی اون رو بازی میکرد. در زمان شروع پروژه مکس دیوانه جاده خشم، مل گیبسون سن بالایی برای بازی در این فیلم داشت و جستجو برای نقش مکس شروع شد. بازیگرانی مثل هیث لجر و مایکل فاسبندر برای این نقش انتخاب شدند، ولی در آخر این نقش به تام هاردی رسید. قبل از فیلمبرداری تام دقیقاً نمیدونست نقش اون چیه و چگونه باید مکس رو به تصویر بکشه. این هنرپیشه برای بازی در این فیلم به سراغ مل گیبسون رفت و با اون شروع به گپ زدن کرد و بعداً اعتراف کرد که اونها درباره هر چیزی صحبت کردن غیر از شخصیت مکس. جالب بدونید شارلیز ترون از طرف همبازیش تام احساس خطر میکرده، چون اون رفتارهای پرخاشگرانه‌ای داشت و بارها این دو بازیگر با هم در تنش بودن و دعواهای زیادی داشتن. گرچه بعدها تام به خاطر این رفتارش از شارلیز ترون معذرت‌خواهی کرد. مکس دیوانه ارزش این همه سختی رو داشت و این فیلم مورد ستایش منتقدان قرار گرفت و 10 نامزدی و 6 جایزه در مراسم اسکار بخشی از افتخارات فیلم مکس دیوانه جاده خشم بود. این فیلم در گیشه هم موفق بود و با بودجه 180 میلیونیش تونست بیش از 380 میلیون دلار فروش کنه. سومین فیلم تام هاردی در سال 2015 فیلم موزیکال جنایی و رمزآلود جاده لندن بود که تام هاردی نقشی فرعی داشت. جاده لندن در بین فیلم‌های هاردی چندان معروف نیست و در مجموع تبلیغات زیادی هم نداشت و منتقدان هم نظری خنثی در رابطه با اون داشتن. همچنین در سال 2015 هاردی در تریلر جنایی افسانه در 2 نقش مختلف که برادر دوقلو بودن ایفای نقش کرد. این فیلم بر اساس داستان واقعی روایت شده و در مورد برادران کری هستش که در دهه 1960 به عنوان بدنامترین گنگسترهای لندن شناخته می شدند. در زمان تولید همه انتظار فیلم خوب و بازی جذابی رو داشتن که نتیجه اصلا اینطور نشد. So once I scared, you're not afraid of anything. You're running yourself, you know. اما آخرین فیلمی که هاردی در سال 2015 در اون حضور پیدا کرد فیلم زندگی نامه‌ای و حماسی روننت به کارگردانی اینیاریتو بود و تام دوباره با دیکاپریو همبازی شد. در این فیلم تام هاردی بازی فوق‌العاده‌ای از خودش به نمایش گذاشت و حس تنفر رو در تماشاچی به خوبی برانگیخت. I tell you, you're gonna lose these pelts. You'd rather hold on to the pelts of your life. Life? What life you talking about? I ain't got no life. I just got living. The only way I get to do that is through these pelts. جالب بدونید دیکاپریو به تام گفت که اون برای بازی در این فیلم نامزد جایزه اسکار میشه و تام هاردی باهاش موافق نبود و اونها با هم شرط می‌بندن. اگر هاردی برنده میشد، لئو باید روی بدنش خالکوبی میکرد و اگر دیکاپریو برنده میشد، تام باید روی بدنش خالکوبی میکرد. تام هاردی نامزد جایزه اسکار برای نقش مکمل شد و لئو برنده این شرط بود و حالا تام باید به قولش عمل میکرد. تام هاردی در مصاحبه‌ای گفت لئو با اون دستخط مزخرفش نوشت لئو همه چیز را میداند. منم بهش گفتم این کار رو انجام میدم ولی تو باید اون رو درست بنویسی. اگر من برنده می شدم لئو خالکوبی نمی کرد. به هر حال من پر از خالکوبی های مزخرف هستم و برام فرقی هم نمی کنه. وضعیت بد آب و هوا، دور بودن لوکیشن و اصرار اینیاریتو برای استفاده از نور طبیعی باعث شد فیلمبرداری 9 ماه طول بکشه و خیلی زود تام هاردی کنترل اعصاب خودش رو از دست داد و عجیبه که شرایط رو تحمل کرد و مثل خیلی از عوامل سازنده فیلم استعفا نداد یا برای غرغر کردن زیاد اخراج نشد. فیلمبرداری فیلم روننت به خاطر مشکلات فیلمبرداری به تعویق افتاد و تام نتونست در فیلم جوخه انتحار بازی کنه. تام به خاطر سرمایه هوا مجبور بود لباسهای زیادی بپوشه و حرکت رو براش دشوار کرده بود.
فیلم از گور برخواسته در 88مین دوره مراسم اسکار با بیشترین تعداد نامزدی در 12 رشته در جایگاه اول قرار داشت و تونست 3 جایزه از جمله بهترین کارگردانی، بهترین فیلمبرداری و بهترین بازیگر نقش اول مرد رو از آن خودش کنه. تام هاردی در سال 2016 برای بار سوم با کریستوفر نولان همکاری کرد و در درام تاریخی و جنگی دانکرک به ایفای نقش پرداخت. در این فیلم تام نقش یک خلبان نیروی هوایی انگلستان رو بر عهده داشت. ابتدا نولان در زمان خلق این شخصیت به تام فکر نکرده بود، ولی وقتی این کاراکتر کامل شد متوجه شد که فقط هاردی میتونه این نقش رو بازی کنه. انتخاب نولان به این دلیل بود که این شخصیت دائما در کابین هواپیما و در فضای محدود بود و نولان میدونست تام هاردی میتونه این نقش رو به بهترین شکل بازی کنه، چون قبلا در فیلم لاک این کار رو کرده بود. و البته شخصیت تام در این فیلم دائما ماسک اکسیژن روی صورت داشت که باز هم تام در فیلم شوالیه تاریکی برمیخیزد چنین شرایطی رو تجربه کرده بود. And even if this island or a large part of it were subjugated and starving, then our empire beyond the seas. مثل بسیاری از فیلم‌های نولان، دانکرک موفق بود و $500,000 فروش کرد و نقدهای مثبتی به دست آورد و در مراسم اسکار در 8 رشته نامزد دریافت جایزه بود که در نهایت موفق شد 3 جایزه بهترین تدوین صدا، بهترین تدوین و بهترین میکس صدا رو به خودش اختصاص بده. در همین سال 2016 تام خودش رو در نقش جدیدی امتحان کرد و مشغول ساخت سریال تابو شد و تهیه کننده و نویسنده سریال هم بود. به گفته خود تام ایده ساخت این سریال در سال 2007 زمانی که الیور تویست رو بازی کرده بود به ذهنش رسید. سریال تابو نقدهای خیلی خوبی دریافت کرد و اجرای فوق‌العاده تام مورد تحسین قرار گرفت. تام هاردی در سال 2018 در فیلم ابرقهرمانی ونوم به کارگردانی روبن فلیشر بازی کرد و نقش ونوم، شخصیت محبوب و منفور دنیای اسپایدرمن رو ایفا کرد. Yes, so you will be this armless, legless, faceless thing, won't you? Rolling down the street like a turd in the wind. Do you feel me? What the hell are you? We are Venom. جالب بدونید یکی از دلایلی که تام در فیلم ونوم بازی کرد این بود که پسر تام از طرفداران شخصیت ونوم بوده و به تام کمک کرد تا این شخصیت رو به درستی به تصویر بکشه. با اینکه این فیلم مورد استقبال منتقدان قرار نگرفت و این فیلم رو خسته کننده توصیف کردن و بازی تام مورد انتقاد قرار گرفت، ولی در گیشه $866 میلیون فروش کرد. با این حال هاردی با سونی پیکچرز قرارداد داشت و در سال 2021 در قسمت دوم ونوم با عنوان ونوم بگذارید کارنیج بیاید نقش خودش رو تکرار کرد. قسمت دوم فیلم ونوم فروش کمتری نسبت به قسمت اول داشت و منتقدان دوباره از این فیلم استقبال نکردند. در سال 2019 هاردی تهیه کننده اجرای مینی سریال سرود کریسمس بود که همسر شارلوت رایلی هم در این فیلم بازی کرد. در سال 2020 تام شروع به کار روی پروژه درام بیوگرافی کاپون کرد و نقش اصلی گنگستر معروف آل کاپون رو بازی کرد. در این فیلم دوران پیری کاپون به تصویر کشیده شده و جاش ترنک هاردی رو تنها بازیگری میدونست که میتونه نقش رو ایفا کنه. تام فیلمنامه این فیلم رو در یک روز خوند و بعد از اون با کارگردان تماس گرفت و در مورد جزئیات فیلمنامه با اون صحبت کرد. این بازیگر با صدای ضبط شده از آل کاپون شروع به صداسازی این شخصیت کرد. با وجود نقش آفرینی خوب هاردی در این فیلم، فیلمنامه ضعیف تأثیر خودش رو روی کل پروژه گذاشت و منتقدان امتیاز خوبی به این فیلم ندادن. در این دوران تام راوی مستند همه یا هیچ، تاتنهام هاتسپر و جنگ فاکلند بود. تام به همکاری خودش با استیون نایت به عنوان تهیه کننده اجرایی ادامه داد و سریال تلویزیونی انتظارات بزرگ رو ساختند که نقدهای متوسطی دریافت کرد. همچنین در سال 2023 تام در درام موتورسواران به کارگردانی جف نیکولز ظاهر شد. این فیلم داستانی تخیلی درباره یک باشگاه موتورسواری در شیکاگو در دهه 1960 رو روایت میکنه. موتورسواران نقدهای مثبتی به دست آورد ولی در گیشه شکست خورد. در سال 2024 بالاخره سومین قسمت از فرانچایز ونوم با نام ونوم آخرین رقص اکران شد و $325 میلیون فروش کرد. خیلی از طرفدارها از پایان بندی این فیلم خوشحال بودند و تام در صحبتاش اشاره کرد این نقش رو دوست داشته و احتمال داره که دوباره سراغ چنین فیلمی بره. پروژه بعدی تام فیلم اکشن ویرانی هستش که در سال 2021 فیلمبرداری شده و تام نقش یک کاراگاه رو داره که به دنبال پسر گم شده یک سیاستمدار هستش.
در سال 2010 هاردی سفیر یک مؤسسه خیریه جوانان انگلستان شد که آموزش، رشد شخصی، پشتیبانی از راه‌اندازی مشاغل، راهنمایی و مشاوره رو ارائه میداد. در سال 2012 اون و همسر شارلوت رایلی حامی افراد دارای سرطان روده در انگلیس شدند. جالب بدونید یکی از اساتید تام هاردی در مرکز درام لندن آنتونی هاپکینز بود و اون بازیگری رو در همین آکادمی به سبک متد اکتینگ یاد گرفت. این هنرپیشه از دوران کودکی عاشق نوشتن داستان کوتاه، ساخت فیلم کوتاه و کارگردانی بود و برخلاف همسن و سالان خودش در کشور مهد فوتبال اصلاً علاقه‌ای به این ورزش نداره. هاردی دیوانه‌وار عاشق گری اولدمنه و در مصاحبه‌ای درباره اولدمن گفته بود گری اولدمن تنها قهرمان منه. اون یک مرد واقعیه. به اون نگاه میکنم و آرزو میکنم وقتی هم سن اون شدم درست مثل اون باشم. تام هاردی بعد از ایفای نقش در فیلم پیشتازان فضا تصمیم گرفت الکل و مواد مخدر رو برای همیشه کنار بذاره و خودش رو در مرکز ترک اعتیاد بستری کرد. هاردی اون دوران خودش رو اینجوری توصیف کرده: نمیخواستم کسی بفهمه که کنترل خودم رو در اختیار ندارم، اما نمیشد چنین چیزی رو هم مردم مخفی کرد. با خودم گفتم چند روزی به مرکز ترک اعتیاد میرم و بعد خیلی زود بیرون میام و دوباره مینوشم و مردم هم من رو خواهند بخشید. اما چند روز شد 28 روز و بعد از شنیدن تجربیات کسانی که در اون مرکز درمانی بودن و شرایط مشابه من رو داشتن فهمیدم که واقعا مشکل جدی دارم. با اینکه تام هاردی بازیگر بسیار توانمندیه، اما گریه کردن در فیلم ها براش اصلا کار آسونی نیست. اون در مصاحبه‌ای بیان کرد خیلی طول میکشه تا در فیلم اشکم در بیاد. البته من شخصیتی کاملا احساساتی دارم و اگر پسرم به من بگه دوست دارم این حرف اشکم رو در میاره، ولی گریه کردن در فیلم برام خیلی سخته. تام هاردی حالا یک ستاره سینماست. این بازیگر که در سال 2024 47 سالشه با شخصیت منحصر به فردش به طرز فوق‌العاده جذاب و عجیب و غریبه و مطمئناً سالهای درخشانی در انتظار اونه. اگه دوست دارین بدونید که افسردگی چجوری به جیم کری کمک کرد تا به موفقیت برسه، پیشنهاد میکنم که حتما این ویدیو رو تماشا بکنید. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.